وقتی آدم با هم میشه هم خونه، کسی ازش نمیگیره نشونه. وقتی خونه درست مثل زندونه، چاره ای نیست جز گوشه میدونه. اون وقت آدم نمیزنه به زندگی، نمیزنه خودشو فراموش میکنه، به حرف دل گوش میکنه، به حرف دل گوش میکنه. غیرتت قبول کرد منو بذاری وقتا؟ چطور راضی شدی منو گل کنی و به این حرف راه بچسبی؟ تقصیر من نیست آسیه، تقصیر این روزگار رو را کرده است.